امروز وقتی ما نگاه میکنیم نام زنان ما بر تارک کتاب‌های متعددی، کتاب‌های علمی، کتاب‌های پژوهشی، کتاب‌های تاریخی، کتاب‌های ادبی، کتاب‌های سیاسی، کتاب‌های هنری، کتاب‌ها و مقالات گذاشته شده. جزو برترین نوشته‌ها و آثار مکتوب امروز نظام اسلامی چه مقالات و چه کتاب‌ها نوشته‌های بانوان ماست که این مایه افتخار. واقعا ما چه در بخش‌های حوزوی چه در بخش‌های دانشگاهی ما نداشتیم اینها رو. در تاریخ ما بی سابقه است. ما دوره‌های گوناگون رو دیدیم، آشنا هم بودیم با فضای فرهنگی کشور. ما هرگز این همه انسان برجسته در زمینه‌های مختلف نداشتیم، چه در مسائل حوزوی چه در مسائل دانشگاهی. در کنار اینها بروز و ظهور کاملا برجسته هویت و شخصیت مستقل زن ایرانی در عرصه مجاهدت ها، از جمله در دفاع مقدس و دنباله های اون تا امروز، این همه همسران شهدا، همسران جانبازان، مادران شهیدان، بازماندگان برجسته کسانی که رفتن جانشون رو در راه خدا دادن و اینها با اراده محکم، عزم راسخ، با صبر هر انسانی رو در مقابل خودشون خاشع و خاضع میکنن. بنده که حقیقتا هر وقت با این زنان برجسته مواجه میشم احساس خضوع در مقابل اونها میکنم.